میگویند اولین قربانی جنگ حقیقت است. انتشار اطلاعات نادرست اغلب همراه با یک رویکرد ضد فلسطینی و اسلام هراسی از طریق رسانه‌های اجتماعی به ویژه رسانه تحت رهبری ایلان ماسک که قبلا توییتر نامیده میشد همراه شده است. از زمان حمله حماس در 7 اکتبر یکی از عناصر اطلاعات نادرستی که رسانه‌های اجتماعی هند را فرا گرفته این است که بسیاری از این اخبار نادرست علیه فلسطینیان و در حمایت از صهیونیست‌ها از حساب‌های راستگرایان هندی تولید یا پخش شدند. ما بارها در هند شاهد این بودیم که درگیری‌های فرقه‌ای زمانی رخ داد که یک خبر نادرست پخش شد. مردم تحریک شدند و به آن واکنش نشان دادند. عده‌ای از طریق فیک نیوز و تبلیغات تلاش می‌کنند وضع خراب شود. باید هوشیار باشیم. روبودن یک نوزاد یهودی و سربریدن یک پسر جوان در پشت کامیون به دست مبارزان حماس از جمله اخبار غلط بود. بوم، یکی از مشهورترین مراکز راستی آزمایی اخبار، تعداد زیادی از کاربران پیام رسان ایکس را شناسایی کرده است که خبرهای منفی و نادرست را علیه فلسطینیان و در حمایت از رژیم صهیونیستی منتشر کردند. بحران غزه تنها موردی نیست که درباره آن اخبار نادرست از هند ارائه شده باشد. از طرف دیگر جمعیت بسیار زیادی در کشور ما زبان انگلیسی می‌دانند و می‌نویسند. بنابراین اخبار نادرست به انگلیسی در شبکه‌های مجازی و رسانه‌های اجتماعی زیاد منتشر می‌شود. در بین 10 ویدیو گمراه کننده در جهان که علیه مبارزان فلسطینی در سطح گسترده‌ای انتشار یافت، 7 ویدیو یا توییت از هند نشأت گرفته است. طبق اصول خبرنگاری خبر باید به درستی و در شکل اصلی و بی‌طرفانه نشان داده شود، اما اکنون خبرها به دلخواه تنظیم می‌شوند. پراتیک سینها، سردبیر اورت نیوز، با اشاره به پخش اطلاعات نادرست در حمایت از اسرائیل در رسانه‌های گروهی هند نوشت: جهان به زودی درک خواهد کرد که جناح راست تا چه حد هند را به مرکز اطلاعات نادرست تبدیل کرده است. حسن عبدالملکی، خبرگزاری صدا و سیما، دهلی 9.